بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هنوز بحث ارث و میراث تموم نشده است. به اتفاق یکدیگر بحث ارث و میراث که متعلق به عموم حقوق بندگان و علی الخصوص در جانب حقوق قشر زنان، این قضیه مهم که در مورد اون شبهاتی وارد می شود از طرف دشمنان اسلام، شبه های زیادی القا می شود بر این که دین مبین اسلام در جانب ارث و میراث در مورد قشر زنان جفا نموده. اما همانطوری که ملاحظه می فرمایید در نشست های گذشته به این قضایا اشاراتی داشتیم و بیان شد بر این که نه تنها در دین مبین اسلام در جانب قشر زنان در بحث ارث و میراث به طور خصوص و علی العموم در مورد تمام موارد دیگر در زمینه‌های حقوقی دیگری، نه تنها دین مبین اسلام به قشر زنان جفا نکرده، بلکه به مراتب به حقوق اونها توجه ویژه‌ای داشته و در بعضی جاها حقوق زنان بالاتر و فراتر از حقوق قشر مردان عنوان شده است. در نهایت نشست گذشته به این بحث مهم اشاره داشتم بر این که رسول الله علیه السلام در جانب حقوق و در زمینه حقوق بر فرزندان به طور مثال عنوان شد بر این که اولین حقی که بر یک فرد واجب می باشد حق پدر و مادر می باشد و عنوان شد بر این که در باب مقایسه این دو حق پدر و مادر در اینجاست که حقوق مادر نسبت به پدر به طور مضاعف عنوان شده. پیامبر علیه السلام حقوق مادر چند برابر حق پدر عنوان فرمودند. این یک امر مهمی میرساند بر این که اسلام دین عظیمی است، دین پاکی است، دین بزرگی است و به هیچ احدی ظلمی و جفایی روا ندارد و به اینجا رسیدیم بر این که یکی دیگر از در واقع دیدگاه اسلام در جانب ارث و میراث این است که خود الله واحد عز و جل متولی تقسیم میراث شدند. خود الله واحد عز و جل در قرآن کریم بهره هر کدام از میراث بران عنوان فرمودند. در نشست گذشته عنوان شد بر این که یکی از اهداف همین قضیه این است که در بین دایره کوچک میراثبران، در بین خویشاوندان هیچ گونه نزاع و شقاقی اتفاق نیفتد. از این بابت خود الله واحد عز و جل متولی این قسمت شدند. مورد دوم، تقسیم ارث و میراث توسط خود آفریدگار عالم تحقیق عدالت در بین مردم می باشد. دیگر همه به این امر، به این تقسیم، به این فرمان لبیک می گویند. دیگر هیچ کس حق اعتراض ندارد. از این بابت همه اظهار رضایت و خوشنودی خواهند کرد. مورد سوم این است که
الله ذوالجلال همونطوری که عرض شد متولی تقسیم بهره هر کدام از میراثبران در قرآن کریم شدند، چرا که این تقسیم اگر خوب دقت کنیم، این تقسیم صالح است برای هر زمان و هر مکان. این تقسیم مناسب می باشد با شرایط هر زمان و هر مکانی. یعنی با گذشت زمان این تقسیم و این توزیع کهنه نمی شود. با گذشت زمان دیگر این قانون الهی در مورد ارث و میراث قابل تغییر نمی باشد. چنین نیست که این قانون الهی همانند قوانین وضعی هر چند سالی، هر چند قرنی، هر چند دهه‌ای دستخوش تغییرات می شوند. چرا که قانون وضعی است، توسط بشر وضع شده. حال این بشر معصوم هم نیست، این بشر در یک محدوده‌ای به سر میبرد. اون قوانینی وضع میکند که مناسب است با همون شرایط زمان خودش، اما پس از اون با گذشت چندین سال، چندین دهه دیگر یک نسل جدیدی می آید و متوجه می شود که این قانون بایستی مناسب نیست با وضع جامعه خودمون، بایستی که تغییر یابد. پس اینجاست که قانون الهی برخلاف قانون وضعی بشریت قابل تغییر نمی باشد. از این بابت مناسب می باشد برای هر زمان و هر مکان. و فراتر از این قانون تقسیم میراثی که در قرآن کریم عنوان شده و هر کدام از دو قشر زن و مرد حقوقشان عنوان شده است، این قانون الهی مناسب است با در واقع فطرت بشریت، مناسب است با وضعیت خویشاوندی و موافق می باشد با اون نیازهای بشری. و در این مورد دیگر همه راضی‌اند، همه خوشنودند و همه به این تقسیم و به این توزیع واقفند. حکمت الله واحد عز وجل و علم الله واحد عز وجل به غیب و احاطه‌اش به کل امور اینجاست که مصلحت بندگانش در نظر میگیرد. حکمت الله واحد عز وجل در باب ارث و میراث برای اینکه بهره هر کدام از این افراد چنین می باشد، این به حکمت الله واحد عز وجل باز میگردد. و زمانی که الان در واقع تجزیه و تحلیل شود این قضیه ارث و میراث و توزیعش و توزیع و تقسیمش بین اهل و فامیل و خویشاوندان و در نظر گرفتن درجه قرابت، به این نتیجه مسلم میرسیم بر این که بله، واقعا این تقسیم از روی حکمت الهی می باشد. مورد بعد در واقع اشاره کنم بر این که الله واحد عز وجل عنوان شد بر این که در نشست گذشته خودش متولی تقسیم ارث و میراث شده است. چرا که در قرآن کریم الله ذوالجلال می‌فرماید انما اموالکم و اولادکم فتنه. در جای دیگر از اموال و از اولاد به عنوان زینت متفاخر عنوان می‌فرمایند. پس به طور عموم مال و ثروت و دارایی نزد هر کدام از انسانها عزیز می باشد. اینجاست که
حکمت باری تعالی اقتضا نموده که در جانب ارث و میراث تقسیمش به عهده بگیرد تا دیگر اختلاف و نزاع پیش نیاید. المال والبنون زینت الحیات الدنیا. اینجاست که این مال و ثروت که بنا به تعبیر الله واحد عز وجل زینت است، زیبایی است و اراده الله واحد عز وجل این است که این زیبایی و این زینتی است که در دنیا مطرح می باشد به نقمت، این نعمت به نقمت تبدیل نشود. این نعمتی که در دست مردم می باشد به نقمتی مبدل نشود. همین نعمت باعث درگیری و اختلاف نشود. از این بابت المال والبنون زینت الحیات الدنیا. ثروت و دارایی و مال به طور عموم از یک طرف، فرزندان از طرف دیگر، اینها مکمل یک دیگرند و اینها مایه رستگاری و خوشبختی برای هر انسانی می باشد. و زمانی که خود الله واحد عز وجل متولی تقسیم ارث و میراث می شود، این است که مبادا در نهایت در اثر تقسیم ارث و میراث بین خود بندگان همین نعمت به یک مصیبتی تبدیل شود. پس توجه فرمایید که حکمت الله واحد عز وجل اقتضا نموده که ارث و میراث در اینجا خودش متولی توزیع شود. مورد دوم، یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. الان که خود الله واحد عز وجل قضیه ارث و میراث و حقوق هر کدام از قشر مردان و زنان بیان فرموده، دیگر در واقع خود مردم خودشان را به دشواری نمی اندازند، در نتیجه توزیع و تقسیم دچار اختلاف نمی شوند. اینجاست که الله ذوالجلال از روی حکمتش و مهربانیش به بندگانش و اراده خیر و یسر و سهولتی که برای بندگانش دارد، اینجاست که همین قضیه متولی این قضیه مهم شدند. مورد دوم، اخیراً مورد دیگری هم بایستی اشاره کنم، این است که تقسیم ارث و میراث و حق ارث و میراث از این جهت هم عنوان شده بر این که ثروت و دارایی در یک جایی و نزد یک شخصی راکد نباشد تا یک قضیه مهمی که در دین مبین اسلام هم مذمومی باشد مطرح نشود و اون احتکار. چنان که قضیه ارث و میراث در دین مبین اسلام مطرح نشده و همان گونه که در قوانین ما قبل از اسلام ارث و میراثی برای قشر زنان مطرح نبوده، یعنی یک زن در قوانین ما قبل از اسلام میراث بر نیست. هرچه ثروتی و دارایی و مالی وجود داشته باشد، ترکه‌ای باشد، متعلق به قشر مرد می باشد. پس اینجاست که دین مبین اسلام آمد و این قوانین رو اصلاح نمود. این قوانینی که در اونها اجحاف است، ظلم است به قشر زنان، اصلاح نمود. و اینجاست که از همان ابتدای بعثت رسول الله علیه الصلاة والسلام قضایایی پیش آمد و اینجاست که بعد از نزول این آیات کریمه قرآن کریم حق و بهره هر کدام از این
افراد از قشر زنان عنوان شد. وگرنه اگر خوب دقت کنیم و به تاریخ ما قبل از اسلام بازگردیم، زن عددی به شمار نمی رفت، ارزشی نداشت، هیچ حق و حقوقی در جامعه به او تعلق نمی گرفت. اما این دین مبین اسلام با بعثت سرور بشریت علیه الصلاة والسلام این دایره حقوق، دایره ارث و میراث وسیع‌تر شد و از همان احتکار موندنش، از همان اختصاص دادنش فقط به قشر مردان، اینجاست که این دایره وسیع‌تر شد و به همان گونه که یک مرد میراث‌بر می باشد، این زن هم به عنوان میراث‌بر در آمد. پس در نهایت به این نتیجه می رسیم، بر این که دین مبین اسلام در جانب حقوق زنان نه تنها کوتاهی نکرده و نه تنها حقوق اونها را نادیده نگرفته، بلکه حقوق اونها تثبیت نموده و به حقوق اونها توجه ویژه‌ای داشته. رسول الله علیه الصلاة والسلام در روایت‌های زیادی، چی در زمینه بحث ارث و میراث و چی در زمینه حقوق مختلف، در زمینه‌های مختلف در جانب حقوق قشر زنان فرمایشات زیادی دارند، چی در بحث حق مادر و چی در بحث حق دختر و چی در بحث حق همسر و چی در بحث حق خواهر و چی در بحث حق خاله و عمه و دیگر خویشاوندان. پس اینجاست که دین مبین اسلام دین رحمت است و دین پاکی است که در واقع پیامدش این است که یک فرد مسلمان چه از قشر مرد باشد یا چه از قشر زن، حقوق کاملش دریافت کند. اون حقوقی که در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی عنوان شده است. از این بابت در جانب ارث و میراث هیچ گونه مقایسه‌ای نمیتوانیم داشته باشیم بین قوانین ما بعد از اسلام و قوانین ما قبل از اسلام. قوانین ما قبل از اسلام قوانینی است که نسبت به قشر زنان ظلم و ستم و جفا روا نمود، اما در قانون دین مبین اسلام یک زن حق خودش به طور کافی و وافی دریافت نموده است. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.